اونهایی که میخوان این تجمع رو شکل بدن یکی دو ساعت قبل تو اون منطقه میان سرکشی میکنن و معمولا هم یکی دو بار که تردد میکنن، چون دوربین هایی هم هست گاهن، اینها مورد شناسایی قرار میگیرن و عمدتا در استانهای کوچک اینجوری هست که اینها رو از اون منطقه دور میکنن، یعنی سوار ماشین میکنه تا برسونه به جایی که عموما حاشیه شهر هست. اون ماجرای پلیس خوب و پلیس بد و یکی تشر میاد و کارت شناساییشو میگیره، احتمالاً دو تا هم سیلی بهش بزنه، خب طبیعتاً اون کسی هم که هست التماس میکنه که ولم کنید و به اصطلاح کمک کنید با گرفتن یک کارتی تعهدی، این رو در 10 کیلومتری مثلا اون منطقه ول میکنن و میگن که مثلا فردا برو کارتتو از اداره اطلاعات بگیر، در حالی که این رو مثلا اطلاعات سپاه گرفته. اینجوری رفع خطر میشه. در سالهای گذشته اکثر به اصطلاح کنترل تجمعات در استانها و شهرهای کوچک به این شکل بوده. البته خب مراحل سرکوب هم هست، یعنی همچنان که این اتفاقات در حوزه اطلاعاتی داره انجام میگیره، یگانهای ویژه نیروی انتظامی میان مستقر میشن. این یگانها به شدت ترسو هستن، این رو خدمت مردم بگم. من بارها شده که مثلا یگان ضد شورش در اون صحنه مستقر شده، اما مثلا فرمانده پلیس یا رئیس اطلاعات پلیس با سپاه تماس میگیره که حداقل یک نفر پاسدار مثلا با بیسیم و اینا بیاد جلوی اینها، اینها مطمئن بشن که به اصطلاح سپاه پشتیبان اینها هست. به این طریق به نیروی انتظامی روحیه میدن. خود نیروی انتظامی هم میدونه که اگر شرایط وخیم شد اینها خودشون عقب خواهند کشید و سپاه وارد عمل خواهد شد. لذا با این قبیل شگردها هم اون نیروی انتظامی رو به نوعی اونجا نگه میدارن، همین که سعی میکنن با مانور قدرت جلوی شکل گیری تجمع رو بگیرن.